یک بشارت رو به شما بدم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند، الله اکبر، این در بخاری است، حدیث صحیح است، من اشد امتی لی حبا اناس یکونون بعدی یود احدهم لو رآنی باهله و ماله. الله اکبر. از شدیدترین مردم در عشق و حب و علاقه نسبت به من در بین امتم کسانی هستند که بعد از من میان، یعنی من و شما. شدیدترین انسانها در امتم در محبت و علاقه به من کسانی هستند که بعد از من میان و یکی از اونها حاضر است که مالش و اهلش را بدهد تا این که مرا ببیند. که اینجا آرزو نداره که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در خواب ببینه. شدیدترین حب، محبت رو در دلت قرار بده و خیال نکن باید عالم باشی تا اینکه عشق رسول الله رو داشته باشی. خیال نکن باید طلبه باشی تا عشق حضرت بیاد. نه، دوستی دارم بلاریش، بدون کندوره و عمامه، اما هر بار که درود بر حضرت رو بشنوه یا نام رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی رو به زبان بیاره، اشک از چشمانش سرازیر میشه. شوقا الی رسول الله، شوقا الی رسول الله. صحبت طولانی شد و موضوعهای زیادی است درباره حب حضرت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسجد حضرت از تنه های درخت بود. یک تنه درخت نخل رو به زمین کرده بودند کنار محراب حضرت. لحظه‌ای که رسول الله صلی الله علیه و سلم خطبه میخوند، سخنرانی میکرد، تکیه میزدند به این تنه درخت. بعداً اصحاب گفتند یا رسول الله اگر اجازه بدید یک منبری برای شما درست بکنیم تا اینکه بر روی اون منبر بشینید و خطبه بخونید. منبر درست شد. منبر درست شد. تکه درخت، تنه درخت جای خودش بود. امروزه اونجا معروف به استوانه چی؟ حنانه. کسی که عمره رفت وارد مسجد النبی شدی، در روضه شریفه ستونها اسم داره. ستونی که کنار محراب رسول الله صلی الله علیه وسلم و اون در خروج و دخول روضه نوشته حنانه. اینجا همون جایی است که آن تنه درخت نخل بود. لحظه‌ای که حضرت نشست بر روی منبر، صدای حنین و گریه از این تنه درخت بلند شد. حضرت آمد و دست آورد دور این درخت. صدا از تنه درخت قطع شد و فرمود این تنه درخت داره گریه میکنه به خاطر این که دیگر من بر او تکیه نمیزنم. با گریه تنه درخت اصحاب به گریه افتادند. حضرت دستور داد که این تنه درخت خرما رو دفن بکنند زیر منبر مبارک، تا اینکه هر بار که میخواد بشینه روی این منبر پا اول بذاره جایی که این تنه درخت دفنه. شیخ سعدی رحمت الله علیه میفرماید استن حنانه از حجر رسول، ناله میزد همچو ارباب عقول.
حنانه. استن حنانه از هجر رسول ناله میزد همچو ارباب عقول، یعنی مانند انسان ناله سر داد. گفت پیغمبر چه خواهی ای ستون، گفت پیغمبر چه خواهی ای ستون، گفت جانم از فراقت گشته خون. مولانا میفرماید در دیوان شمس: بنواخت نور مصطفی آن استن حنانه را، بنواخت نور مصطفی آن استن حنانه را، کمتر ز چوبی نیستی حنانه شو حنانه شو. بنواخت نور مصطفی آن استن حنانه را، کمتر ز چوبی نیستی حنانه شو حنانه شو. امام حسن بصری وقتی این حدیث رو میشنید گریه میکرد و به اصحابش میگفت یک تکه چوبی در شوق رسول خدا گریه کرد، یعنی ما کمتر از چوبی، ما کمتر از چوبی.